گوساله گوساله علف و تو میارم از این سایه یخ تکون نخور گردنم بند به شطور مثل من گرمی میزنه من گرمی زده بفهمیدی علف هم تو میارم همینجا قراره که دیگه مگسا خورم دی خب به دریا که رسیدی انصاف کو گوساله به انصاف که رسیدی دریار بشم گوساله جان محبوبه ای کنج باغچه دلم ماتم گرفته لا خدا. بله بابا گپ نمیگم بحث میکنی بشینیم بابا. بله یا بابا سکو ها با تو چی میگم نورالله بره به شهر خب برو هم سر لالا خطاتی که بیای بالا شلیابی سلاله لولا اوه لوله آه بابا شما نه رسیم به یاد منه شما چیچیلکی که نبیدین شما که به قنداق تا قنداق بدین خب به تا قنداق که بدین من می وقت میدیدم شما خب من میفهمیدم شما همو وقت هم زبان شما میگیرید سر زبان شما الا خراشدش میگیرید لوله بگین لولا دیگه حال لول میگم دیگه لوله بگن لول مندیل شما نماما که روده میشه بابا چادر خالی داری دندونا هم بفتاده زبان ما چرخ نمیخوره نه دندون نیه دندون نیه زمانی که شما چیچیلکی بودین بفهمیدین شما زبون شما خراشدش تک سر زبون بترسیده بودین نه زبون شما در نمیزد لعنی مر جغ میکردین زن ما کجایی بابا روز میره وقتی که به دست که به تو میگم بحث کن ما نورالله ماساخور بود بشه ماس برده ها برو همون لولار خطا ده که بیای بالی شلی تا او بیای یک تا شلی که او میخوره غنیبت هست خب بابا پس شما بریم چه ببر سیکو من سیکو من میرون سر همی چارا همی ترار نورالله مثل کن هو از او گوشه که دیدم اشپول میکنم اشته مثلا یا میگم اشپول زد مردم اشپول کرد اوکی نه بابا اینجا شرط داره کو کشته حال من اشپول کرده یاد ندارم نمیتنم دندون ندارم ما جق میکنم پس اینجا کدا میکنه نورالله بیای دندون پیدا میکنه نه شما البته شما طفلین که دندونا شما سیس کنه بابا جان هل اشپول کنه میگم هل اشپول کنیم چی؟ بیر که خود شما نمیشنوی جق میکنم چی میگه؟ میگم لالا تو بفهمم لالا چی منو یالا چی شما؟ خب من دیگه کسی جق میکنم لالا نه سبه کنیم شما ایتا کنیم شلی رم بدیم چوقوک هی ها کوکاری میزنی هم جق سیم که شد تو لالا بسرم که بجی بیا خب با تجور نمیبینی خانه تازه خب لول میگه خطا رفته لول خطا رفته بیاین سعی کنیم بابا دیگه بیاین بابا چردو بره سعی کنیم بابا چردو بره سعی کنیم مرد سعی نکنیم چردو بره سعی کنیم La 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 اینه چه کار شدی؟ اینه چری اویستا بابا من عمالی بالیده میشلی زدم با بستا
بابا با پوم خطا خورد 10 دفعه من به همین پیار خوب گفتم بابا همین پوم پرد تیار کنه میشه هر صدی خطا خوره یک نفر بره تیار کنه با بیلو کی برن ولی کجیبی آمد کجیبی آمد با بیلو کجیبی دید گفتم کانی سر جا خونه ایچکت دست نکن تو سبب کن او شریکه میره اینه نکنه چی رقمه ای او که بالی زمینا ماما شاگل ایده به خطا داده بوده اونی ماما شاگل ماما شاگل همین پمپ شما خطا ندادی بگه نه کی خطا داده خطا دادم که اینیه اشته شدی او بس داد پر باشه ما برو پس سردانه سی کنم بوا گوسالمون گوشنه اینا خرج تو زیزاف دیونه اینا به دردتون نمیخوره خوش میشه بفهمیدی اینا خوشه اینا به دردتون نمیخوره سرگی من بقام قصه تونه که صاحب تو رمضان به تو تازه بیاره تازه بزن به بدن که رنج تو گل شه اگه تو خارزار شدی اسم گله که بگردو اسم مر گو بگذار اسم خور بگذار بالی ما اسم مر بگذار بالی خو اگه دیدی که گنده یه اینا حال خوش میشه تو چیز میکنی دلخت هم نکو بچردی بر خود بخیر بشی ماما شاگل سلام علیکم سلام علیکم جانه خوبی سلامت ماما جان فکر کنیم جان یک 4 کلمه گپ به شما میگم بفرمایید همین کارا چل بدی فایده نداره به تعمیتی چی به درد میخوره ماما پس چی شما میره علفا رفته خودگاه مور میداره شما میره مثلا سر پمپ نورالله خط آمدیم به سر زمین کویله میدیم همین کارا چی به درد میخوره نکنیم چل بدی الدی بیایم بگیم رمضان یک تیری سبشتی به ما بده به حساب جوانی به حساب همسایه‌داری من عجله شما نمیگذارم یعنی به نظر شما ماما جان چلبزی کار خوبیه بابا جان روی زمین به چلبازی میچله همین دنیا را به چلبازی میچله تو حال مار یکه دیدی راست میگیم پس خبر نداشتم همین تمام دنیا را به چلبازی میچله خودت گفتی به مای نو می آیم معصومه به هرات عزیز گندم در شد معصومه معصومی سمسله دار سری پاچه فیته دار سری استین دغمه دار دور گردن تو را دار لا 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 معصومه جان معصومه معصومی دلبر من لگو شتنی جانجور خیریاته خیریاتی جایی که کن همین شدی برا داری چکار کنی دی لگو چی کن زنگو ما زنگ دیگه جوان سره ایلا بله لگو ندیدی که برا را ممی پمپ مال خطا ده کی او به ای جو میای سکو او هم تادیه ای میایه میبینی این مثل که سیل آماده سکو تو 190%. ایلا گپ و مفتده برا را مسیل به کجای خوشسیلی شده میبینی خوشسیلی شده کشتکارا همه بند سوزه که بلو موندم ایلا بند سوزه که بلو موندم اینجی یا ناله میره برو شیلی و ما ایلا جو راست بشی کج بگو کج بشی راست بگو خب بس پیار خود چال بدی تو پیار تو مخته شده مدام بهم چال بدی مردم غلا میگم تو پیار تو چل بازه خود راست میگم چال بازیم نی حالا کنگی لگو مقبول و راستکی بگو کمی اول کی کنده بود که او هنه رو به این طرف میای سکو سر تو دارم که جیر که سر تو به یک بوجی پیسپی نمیدن خب اگه لنگم دیده باشی که
امکان داره پیار و بجی چال چلبزی ها خیلی وارده. شاید کارو پیار ما باشه اما یا شاید سل باشه. پیار ما چالبازی هست به می شهر هرات چلنج میزنن. بلک برا رم راست خوب بگو ما من میفهم که تو به گردن و بند باشه تو امرو پیسپی نکدی به وسلی خونی زود و قوت هم نداری. تو چون به عف بجه تو باید پیسپی بخوری. یلا کراده دیگه پر برا سیر قواره ما پر. تریش رد گپ مفته چند تا زن داری؟ 9 تا. یعنی خوانده داری کی خطا داده؟ شاید پیار ما خطا داده باشه. پیار ما که چلبازیه منطقه من چلباز نیم. ایلا شما پیر بچه یک پرشلی داریم مگر با چال پیتی به دزدکی از پمپا مردم شلی ها خویدیم نه شاید من کارا پیر تو میپرسم میگه نه حالی از تو میپرسم میگی نه و این دیگه چکار میشه اون کی غیر از شما خطا داده بله کو میایه همالی که میامد همالی که میامد کامال میامد همالی که میامد اونی شکو اون روونه سل بس داد ماله رد گفاری لکو به خدا تو به تعمی جو لغت میکنی بند سوزه که بولیم بید اختیار کردم به دیونه هرچی بگی جمعه که بگی یه حالا که من هرچی به تو بگم از تو چی من بشنو میرو خودی پیار تو گپ میگی جمعه دیره بود که بغل شربت بدیم گلی شربت بینیم تو دگم تو حالا گلی شربت بدیدی به تلویزیون نریدی چی جا که برفته بشی میرم بالا سلماخچه خون پیته میرفتی سیاسی نه سیاسی نه من میرو سرزمین خوامیته رمضان انسانی پیش الیان و رمضان اشتف پر اوه وقتی که اوه الا میکنه بم بالا نسک میشه شاده چی میگی غیبت مال میکنی چی گفت نه بخدا تعریف شما کردم گفتم نام خدا امسال دیگه شلیا شما به کل میشه سره کار کنیم برادرم مجبوریم زحمت کشیم قراری بخیرین کجا بودی لالا نورالله کجا بودم به شهر همین صبح به صبح من ماسار میبرم یک نفر قرارداد دارم ماسار میبرم برای ازو انا یک دفعه دیدم که دستم بچه خودی ری کردم نتونست برده خودم خورده یکم میگم من موتور سکلای دامیر نزنه خود من میبرم اینا ری کردم سرزمین باز 2 بشکه 3 بشکه 4 بشکه بیشتری روزایی چرا به مامایت گل نمیده به دکون خو میفروشم و هر روز هم ماه یعنی مامایت گل لالا موف ماه قطر سیر برای تو چند ماه مامایت گل با 80 روپیه ماه به شهر به چند نمیشه به 100 روپیه 110 روپیه میتونی سه بشکه ما 60 روپیه فرق نه چند کرا میدی چند علافی گرمی فکر کو ما و شما بعض فکر نمیکنه خوب فقط همین فکر میکنه این 20 روپیه اینجا ارزون میخره شهر گرونتر میخره نصف روز یک کار خو میمونی حداقل رفت اومد تو 2 ساعت میشه اینا دیگه کار ما وظیفه ما همینه چه کار کنیم خب ما چی رودی بخیر همین فرق شهلی اوه کنه حالا کو بیا از این شهلی و سبس دیگه چیزی نیه دیگه شهلی از این گفا بگذار نورالله تو سکو که یک کارایی به می دینه بینی تو بیامدم گوه و سرا به دست دم بیاردم به سر خود کمی علف هم بده رویدم بیاردم به پیشی 10 دقیقه بعد بیامدم بینم یک ذره علفا هم به یک گوشه هم برداشتم کمی به پیش گاه انداختم کمی هم به یک گوشه انداختم میبینم میم یه علفا تا خوره میم همینه که به یک گوشه گذاشته رادیر بگرفتم میبینم علفا به دست گیلک یه علفا ما کجا میبری تا پیش گاه برداشتی والله میبرم با گوساله خو میگم چرا علفا را پیش گاه برداشتی والله شما پل سبست دارم با میده روی یار نورالله خوب بمی ده اصلا بمی طایفی آدمیزاد مثل ازی پیر بچه چالباز دیگه من ندیدم لالا رمضان این تا نوالا شهلی را تا پل ور ویدیو میکنم میبرم بخور لالا رمضان من با تو یک گپ بگم خوب در مدتی که من اینا رو میشناسم خوب این پیار بچه فقط همین خرج خو مصرف خو همین زندگی خو به همین چالبازی تیر میکنه و دیگه رقم تیر میکنه از تو چیزی بسته از تو چیزی بسته بهم خنده و چالبازی کسی نی از اینا پرسان کن آخه به چلبازی تا کارا نمیشه همون گو تو به چلبازی به تو یک من شیر نمیده اگه تو خواسته باشی که با چم و فریب و به چلبازی تا کارا بکنی به تعذیب جانه داری تو حالا که بس آدم 4 5 سال دیگه هم حتمی مستقیم بر خدا حافظ برات از این گپا نگرد لالا رمضان حالا همین رقم شده دیگه